مرد خلیفه راشد عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه را دشنام داد. عمر ابن عبدالعزیز در جواب فرمود: اگر روز قیامت نمی بود حتما جوابت را می دادم. پس ای برادر عزیز، وقتی دشنام و حقارت های فحش دیگران به تو می رسد، به جای دشنام دادن آن بگو اگر روز قیامت نمی بود حتما جوابت را می دادم. غمگین و ناراحت مشو، چون که روز قیامت روزی است که طبق حدیث های گوهربار پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در بدله هر یک دشنام و حقارت های آنها نیکی ها و ثواب های آنها را به تو می دهند و یا گناهان تو را به دوش آنها می نهند. پس اگر تو هم در جواب آنها دشنام و حقارت های فحش کردی، تو هم به مثل آنها هستی و از آنها هیچ فرقی نداری. کاری کن که از بی‌ادبان و جاهلان فرق داشته باشی. ره رو به راه هدایت، راه بوبکر و عمر، راه عثمان و علی و راه نجات صغر. ره رو به راه زیایی، شیر مرد راه دین، اسوه اخلاص و همت، اسوه علم و یقین.